این ویدیو قسمت سوم از سری آموزشی حروف انگلیسی مرواریدیه و این قسمت یه قسمت ویژه هم محسوب میشه چون که قراره با هم دیگه آموزش حرف زد رو ببینیم که هم اول ژامور اسم کانالمون و همچنین اول اسم خودم. پس اگه مثل من اسمتون با زد شروع میشه و یا حالا دوست دارین آموزش رو ببینین، در ادامه ویدیو با من همراه باشین. برای این باف احتیاج داریم به تقریباً 120 عدد مهره پلاستیکی سایز 10، تقریباً 10 متر نخ ماهیگیری شماره 5 و همچنین یک حلقه آویز. برای شروع تقریباً 150 سانت از نختون جدا کنید. 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. این شکل چهارمی و یا همون آخری رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین به این شکل نگاه کنین و حالا سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد همین مهره آخر کنین. دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل خونه اولمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد 3 تا دونه مهره بردارین. یکیشو بندازین داخل این سر نخ، یکیشو بندازین داخل اون سر نخ. به این شکل سومی رو بندازین داخل یکی از سرای نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل سر نخ نگرش دارین و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد کنین. دو انتهای نخ رو همسر کنین و بعد بکشین. این همسر کردن رو واسه این انجام میدیم که نخمون در ابتدا جدید ثبات نداره و اگه این کارو نکنیم در ادامه یه سرنخمون کوتاه و یه سرنخمون بلند میشه. حالا همین روتین رو تکرار میکنیم. دوباره 3 تا دونه مهره برمیداریم، یکیش رو داخل این سرنخ، یکیش رو داخل اون سرنخ و با سومی میبافیم. همسر میکنیم. این همسر کردن رو تا 3 تا خونه اول، 3-4 تا خونه اول ادامه میدیم و بعدش دیگه نختون به یه ثبات نسبی میرسه. لازم نیست دیگه همسر کنین، همینجوری عادی میکشیم. اینم از سومی خونه‌تون که یه خونه 4 تایی هست. بازم خونه بعد رو هم دوباره 3 تا دونه برمیدارین مهره، ولی اینجا هر 3 تاش رو بندازین داخل یه سر نختون. اگه میخواین با من ببافین، من هر 3 تا رو میندازم داخل این نخ سمت چپم و میبافم به این شکل. آخری رو میارین سر نختون و با سر دیگه نخ میبافین. محکم میکشین. اینجا دیگه نخ من به یه ثبات نسبی رسیده بود، لازم نبود همسر کنم، اما عادی کشیدم. الان بافت من به این شکل شده. به این شکل جلوی خودتون قرار بدین به این صورت که الان یه نخ سمت راست دارین، یه نخ سمت چپ. اینجا 2 تا دونه مهره بردارین و هر دوتا رو بندازین داخل این نخ سمت راستتون. دومی رو توی دستتون نگه دارین و ببافین. ببینید به این شکل خونه بعد که یه خونه 3 تایی هست، حاوی 3 تا دونه مهره هست تشکیل شد. خونه‌های بعد رو وارد یه روتین میشیم تا یه تعدادی 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکیشو داخل این سرنخ، یکیشو داخل اون سرنخ و با سومی میبافیم. به این شکل. اینم از خونه بعد که یه خونه 4 تایی هست. حالا همین روتین رو توی خونه‌های بعد تکرار کنین و 3 تا خونه دیگه با همین روتین ببافین.
خیلی خب بچه ها میبینین من 3 تا خونه 4 تایی دیگه با همون روتینی که نشونتون دادم بافتم. الان برای بافت خونه بعد 2 تا دونه مهره بردارین و ببینید بچه ها همین شکلی که بافتم و جلوی خودم قرار دادم شما هم قرار بدین و هر 2 تا رو بندازین داخل این نخ سمت چپ و ببافین. اینم از خونه بعد که یه خونه 3 تایی هست. برای بافت خونه بعد 3 تا دونه مهره بردارین و نگاه کنین بچه‌ها هر 3 تا رو بندازین داخل این نخ سمت چپتون و ببافین. به این شکل اینم از این خونه که یه خونه 4 تایی هست. خونه بعد رو یه روتین خاصی رو میبافیم که قراره همجوری ادامش بدیم. 3 تا دونه مهرتون رو بردارین به این شکل، یکیشو داخل این سر نخ، یکیشو داخل اون سر نخ و با سومی ببافین. به این شکل اینم از خونه بعد که خونه 4 تایی هست. حالا بچه ها همین روتینی که این خونه رو بافتیم تکرار کنید و 2 تا خونه دیگه همین روتین ببافین. خیلی خوب بچه ها من بافت رو ادامه دادم. همینجوری که میبینین 2 تا دونه دیگه خونه 4 تایی با همون روتینی که بهتون گفتم بافتم و الان کار ما با این قسمت از بافت به اتمام رسیده. الان باید چیکار کنین؟ باید این 2 سر نختون رو مهار کنین تا این قسمت از بافتتون دیگه باز نشه، محکم شه و بتونین ادامه کار رو بریم. برای این کار باید چیکار کنین؟ ما وقتی که نخمون رو میخوایم رد کنیم و همه اینا چیکار میکنیم؟ 2 سر نخ رو بین کل کار رد میکنیم تا جایی که این قسمت از بافت باز نشه و محکم باشه. کاری نداره، دقیقاً 2 سر نخ رو شروع میکنیم بین همین بافتی که انجام دادیم، هر جایی که نخ هست دوباره رد میکنیم، محکم میکشیم تا اوکی بشه. فقط نکتهش اینه که وقتی دارین رد میکنین نرین بین بافت، جایی که نخ نیست نرید. یعنی مثلا الان بهتون نشون میدم، دست صبر کنید. یعنی مثلا یهو از این قسمت نرین این قسمت، این نخ نیفته بین کار. همینجوری بین کل بافتاتون که تا حالا انجام دادید 2 سر نخ رو رد کنین و وقتی که دیگه این قسمت باز نشد و بافتتون یکم هم محکم تر شد بیاین تا بهتون بگم در ادامه چی کار کنیم. خیلی خب بچه ها ببینید من نخم رو رد کردم و الان این قسمت از بافتم دیگه محکم شد و باز نمیشه. اینجا باید بیاین 2 سر نختون رو از انتها بگیرین و قیچی کنین به این شکل. حالا این قسمت از بافت به اتمام رسیده. بچه ها از اول ویدیو تا الان ما این قسمت زد رو با هم دیگه بافتیم. شما الان باید برین دقیقاً دوباره یه همچین زد دیگه ببافین و بیاین که با هم دیگه ادامه بافت رو بریم. خیلی خب بچه ها ببینین من 2 تا تیکه زدم رو بافتم. حالا در ادامه بافت میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم این 2 تا تیکه رو این شکلی به هم دیگه وصل کنیم و اون حالت آویز رو به وجود بیاریم. برای این کار تقریباً 200 الی 250 سانت نخ برداریم. میخوایم این بافتمون دیگه با یه نخ انجام بدیم که دیگه درد سرساز و این چیزا نباشه. نخواین نخ جدید اضافه کنین. واسه همین دیگه 250 سانت بردارین دیگه خیالتون راحته. خب و الان واسه شروع چی کار میکنیم بچه ها؟ بذاریم از این مهره نختون رو رد کنیم از یکی از تیکه‌های زدتون. به این شکل. حالا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل این سر نخ به این شکل و حالا همین سر نخ رو از همین مهره قرینه این مهره شروعمون توی اون یکی دیگه از این سمت رد کنین به این سمت. حالا 2 سر نخ رو بگیرین توی دستتون رو بکشین.
و حالا 2 تا تیکه رو به این شکل روی هم قرار بدین و بچه‌ها ببینین الان اینجا ما این مهر جدید است. الان واسه ادامه بافت یه دونه دیگه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافین. نخ جدید تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اینم از اولین خونه رابطمون. که به این شکل بچه ها الان اینجا اون خونه اولمونه و بافتمون به این شکله. من الان زاویه کارم رو باید عوض کنم. دقیقا ببینین به این شکل برش میگردونم به این صورت. و حالا بچه ها میخوام از این بعد وارد یه روتین بشیم و اینو ادامه بدیم تو کل بافتمون. به این صورت که الان ببینید بچه ها ما اینجا یه نخ سمت راست و یه نخ سمت چپ داریم که هر کدوم از این نخ‌ها رو بعد از مهره های کناریشون رد کنیم. این نخ سمت راست از این مهره کناریش و این نخ سمت چپ هم از این مهره کناریش رد میشه. به این شکل و حالا اینجا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون رو ببافین، فرقی نداره کدوم. به این شکل. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول گفتم بهتون همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اینم از دومی خونه رابطمون این شکلی. خونه های بعد رو هم با همین روتین نخ سمت راست و نخ سمت چپ از مهرهای کناریشون رد میشه و یا با یه مهره بافت میشه. به این شکل اینم از خونه سوم رابطمون. الان بچه ها اینجا رسیدیم به خونه 4م. اینجا هم دوباره نخاتون رو رد کنین از مهرهای کناریش و بعد اینجا بچه ها یه دونه مهره و حلقه آویز جاکلیدیتون رو بیارین و اول این حلقه آویز رو بندازین داخل یه سر نخ، فرقی نداره کدوم، و بعد داخل همون سر نخ مهرتون رو هم بندازین و ببافین. به این شکل. بذارین من بافت رو اونوری کنم تا شما ببینین. بچه ها بافتمون به این شکل در اومده. میبینین؟ این حلقه آویزمون رو اتصال دادیم و به این شکل. حالا در ادامه باید همین شکلی نخ سمت چپ و راستتون رو از بین کل بافت رد کنین، اینجا دور بزنین و برسین به این نقطه شروعتون که نقطه پایانتون هم هست و بیاین که خونه آخر رو با هم دیگه ببافیم. همین روتین رو ادامه بدین، هیچ فرقی نداره. الان مثلا ببینین اینجا فقط زاویه‌تون عوض میشه. اینجا میاین اینور و نخ سمت چپ و راست رو از مهرهای کناریش رد میکنین و بافت رو ادامه میدین. هی بعد بچرخونین کار رو. همون روتینه. خیلی خب بچه ها، من بافت رو ادامه دادم. الان اینجا این نقطه شروعمونه. من رسیدم به اینجا. اینجا میخوام خونه یکی مونده به آخر رو ببافم. اولا که از مهرهای کناری رد کنیم. حالا اینجا ببینین وقتی اون یه دونه مهره رو میندازم و بافت رو تکمیل میکنم چه اتفاقی میفته. نکنین الان به این شکل هست. خب
به این شکل این خونه تکمیل شد و در این حین این خونه آخرم مهرهاش به این شکل کنار همدیگه قرار گرفت و تکمیل شده. فقط نکته‌ای که داره اینجا صرفاً این 4 تا مهره کنار هم قرار گرفتن و اتصال نخی بینشون نیست. الان کاری که باید بکنی اینه که از سرای نخ رو یه دور این 4 تا مهره بزنی. ببینید به این شکل الان با اتصال نخ به هم دیگه وصلن. الان کاری که باید بکنید اینه که 2 سر نخ رو بین کل کار رد کنین تا بافت باز نشه و محکم بشه و اضافیش رو ببرین. خیلی خب بچه‌ها، من نخم رو رد کردم و اضافیش رو هم بریدم. اینم از تکمیل این بافت حرف زد. بچه‌ها اگه از این آموزش لذت بردین لطفاً ویدیو رو لایک کنین، واسم کامنت‌های قشنگتون رو بذارین تا ویدیوها بیشتر دیده بشه، منم انرژی بیشتری بذارم و واسهتون ویدیوهای بیشتری بذارم. مرسی که تا آخر تماشا کردین. اگه از آموزش این ویدیو لذت بردین بهتون پیشنهاد میکنم قسمت‌های دیگه از این سری و پلیلیست مروارید بافیمون رو از دست ندی. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.